با سلام خدمت دوستان عزیز. با متولدین فروردین ما شروع میکنیم. فالتون اشاره میکنه که اگر تازگی حس میکنید که شخصی زیاد قابل اعتماد نیست و کمی بهش شک دارید، فالتون میگه که بدونید که حستون تا حدودی درسته و باید حواستون به ایشون باشه. یعنی در واقع داره میگه که فالتون داره اشاره میکنه که نباید خیلی بهش اعتماد بکنید و فالتون اشاره میکنه که در این روزها از مسئولیت قبول کردن بیش از حد دوری کرده و سعی کنید در حد توان خودتون مسئولیت بپذیرید که بعداً دچار به قولی جنگ اعصاب نشید. و اگر تازگی یه موانی سر راهتون قرار گرفته، روی هر موضوعی میتونه باشه و شما رو خیلی داره اذیت میکنه این موضوع، با کمک شخصی عادل که تو اسم و یا فامیلیش ه وجود داره، این مشکل رو آروم آروم تا یک مدت قراره حلش بکنید که انشالله خیره و همچنین از یک بهمن ماهی یک کمکی دریافت خواهید کرد.